گاهی فقط یه چیز کوچیک بین تو و شروع کردنت فاصله است. یه ترس، یه بهونه، یا حتی یه فکر ساده مثل الان وقتش نیست. اما واقعیت اینه که هیچ وقتش نمیرسه مگر اینکه خودت تصمیم بگیری شروعش کنی. شروع همیشه سخته، همیشه پر از تردیده، اما اگه منتظر اون لحظه بی‌نقص بمونی هیچ وقت حرکت نمی کنی. باید از همون جایی که هستی و با همون چیزهایی که داری شروع کنی و مسیر موفقیت رو بسازی. سلام. امروز میخواییم چیکار کنیم؟ امروز قراره با ایده های سمی وبسایت تلگرام بیاییم و نقاشی بکشیم. بین خودمون باشه. اگه تو هم میخوای ایده ها تو برام بنویسی بیا تو کانال تلگرام. بریم ایده هاتون رو ببینیم و از تبلیغات باید رد شیم. بدون سیم نه با این سیم کارت بدون اینترنت وصل شد. یه در نیمه باز که در اصل یه هیولاست. این داداشمون چند تا ایده داده. اژدهای ریشدار که ریشه انسان گونه داره. ایده بعدیشون گفته که یه تارانتولا روی صورت یه پسر بچه. بعدی یه آفتاب پرست که تغییر رنگش کامل نشده. باریکلا. بعدی کولر گازی پلیس. چطور این به ذهنت رسیده؟ اسب تکشاخ. خب ایشون یه چیز نوشته، کتاب نوشته، گفته اینو میتونی برام میکشی؟ یه مرد دیگه لبخند زد و توی دست راستش یه چیز خونی هست. YouTube. This is it's about toys. Okay? یه چیز فلانی هست و با دست چپش میگه شش و یک چشمش که بسته است، یعنی داره چشمک میزنه. اون یکی چشمش مثل ایمانگو ستاره. یکی بود یکی نبود زیر گنبد کبود. این ماشه میبینی تو کلت. بعدی موزیک یه موزه دیگه داخلشه. فقط من یک نکته رو هم بگم قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو. اگر بار اولتونه که دارید ویدیو من رو ببینید خوشحال میشم. حتما چنلمون رو سابسکرایب کنید، زنگوله نوتیفیکیشن رو فعال کنید، روی آل بذارید که هر موقع ویدیو گذاشتم یوتیوب بهت خبره که دارم چیز ویدیو گذاشته و بیاید ببینید و کلی من انرژی بدید. حتما ویدیوهامون رو لایک کنید که از این به بعد قرار کلی ویدیو خفن بزنیم. توی کامنت هم بهتون اگر ایده داره ویدیو بگید و حتما نظرتون رو در مورد کیفیت ویدیوها، ادیت تامنیل، هر چیزی که هست بگید. بریم سراغ نقاشی اول. وسایل مورد نیاز ما برای انجام این کار. اول از همه نیاز داریم به یک عدد جامعه دادی خیلی خوشگل مشکل که توش زمین مداد هست و یه سری لوازم برای رنگ‌آمیزی. بعدش نیاز داریم به چند عدد کاغذ که روش کاراکترها و چیزایی که گفتید رو بکشیم. بعد از اون شاید یه ذره این لپتاپ به کارمون بیاد که روش فتوشاپ انجام بدی و یه سری چیزا رو به عکسمون اضافه کنی. این خانواده موزه. این پدر و پسر خیلی کنار هم خوشحال بودن و فقط میگفتن و میخندیدن و فلان و بیزار و اینا، کلی با هم خوش میگذروندن و کلی کارهای خفن با هم دیگه میکردن. متاسفانه یهویی همه چی براشون عوض شد. چطوری؟ یه اژدهای خبیث و وحشتناک به شهرشون حمله کرد. جدا خوشت نیومد از این خانواده؟ یعنی یه چی نقاشی کردم، خدا شاهدی اصلا
خب بریم برای نقاشی دوم. فقط قبلش بالاخره هر آدمی نیاز به استراحت داره. به چی نگاه میکنی؟ دارم استراحت میکنم داداش. خب دیگه استراحت ما تمام شده. میریم برای یه اژدهای خیلی خوشگل. این اژدهای در ظاهر مهربون اما در باطن خبیث تو دنیای موزها چیکار میکرد؟ خب جوابش خیلی ساده است. اون از دنیای خودش به دنیای موزها اومده بود تا اون را پیدا کنه. اما به نظرتون این اژدها دنبال چی میگرده؟ باید بگم که رابرت. من این سنجو دوست ندارم. آره اون دنبال مارکس اومده بود و خب مارکس چرا توی این دنیا بود؟ باید بگم که اومده بود تا لوح یوتیوب داوینچیز رو بدزده. منظور از لوح یوتیوب بنده است، میدونی؟ خب داوینچیز هم که به تازگی لوح یوتیوب خیلی خوشگل مشکلشو گرفته بود، نمیخواست اون از دست بده. همش دنبال راه فرار بود که از نظر من بهترین راه فرار رو انتخاب کرد. به نظر شما اون راه فرار دقیقاً چی بود؟